subtitle so you don't miss a word. تا حالا شده وقتی همه چیز داره آره پیش میره بعد خودت بزنی خرابش کنی؟ بعد پیش خودت میگی مثلا چه کاری؟ وقتی رابطه خوبی دارین میزنی خرابش میکنین، اصلا یه دعوای بزرگ میندازین. وقتی یه فرصت خوبی دارین تو زندگیتون، تو شغلتون، پسش میزنین، واقعا پسش میزنین. یا انگیزه دارین برای اون کاری که دوستش دارین، اعمال کاری میکنین، از زیرش در میرین. وقتی نزدیک پیشرفتتون میشین، نزدیک موفقیتتون میشین، ولش میکنین چون از ترس شکست میترسین. اگر این حسه براتون آشناست که برای شما گفتم، نه تو تنبلی، نه بی‌اراده‌ای، نه احمقی. پس تا قبل از اینکه بریم سراغ اصل ماجرا، لایک‌ها یادتون نره، چون تو این ویدیو قراره بفهمیم اصلا خودتخریبی چیه، از کجا میاد و اینکه چرا اصلا مغز ما الهی ما کار میکنه و میخوایم بفهمیم چه شکلی باید جلوشو گرفت که آینده‌مون رو تباه نشه. بعضیا تعریف مختلفی از خودتخریبی دارن، اما به نظر من خودتخریبی اینه که کاری کنی که برخلاف منفعت خودته، یا از اون تصمیم آگاهی یا آگاه نیستی. حالا پیش خودتون میگین چه تصمیمایی؟ حتما تو سبک زندگیمونه؟ نه، اینی که رابطه خوبتون رو خراب میکنه، یعنی کول، عالیه. یا یه فرصت خوبی که گیر شما میاد پسش میزنی چون شما از ترس شکست و موفقیت اصلا اون کاری که دوست دارین رو شروع نمی‌کنین. در کنار اینا آدمای سمی انتخاب میکنین، اهمال کاری میکنین و نزدیک اون موفقیتین، نزدیک اون پیشرفتین، اصلا یه جایگاهین، میزنی خرابشون میکنین. به اینا میگن خودتخریبی. و جالبتر از اینه که خودتخریبی اصلا قابل دیدن نیست، واضح نیست. دقیقا مثل یک لباسه که تنت میکنی. اصلا یه لباس تنت میکنی جو سردی داره یا گرمی داره، قشنگ همونه. مثلا من حوصله ندارم، اصلا حالش نیست بلنشم این کار رو انجام بدم، اصلا بذارم برای فردا، بعدن هم میشه این کارو کرده، یه اصلا نمیخوامش، به دردم نمیخوره. با اینکه میدونی دوستش داری، به خاطر اینکه از شکست یا موفقیت میترسی اصلا شروعش نمیکنی. و همه اینا که تو مغز ما داره میپیچه، پشتش یه چیزیه، ترس از همه چی، موفق شدن، نشدن، شکست. چون ما از قضاوت مردم میترسیم، فقط همین. بخش اول، مغز چرا خود تخریبی میکنه؟ مغز فقط یه هدف داره، اینکه زنده نگهت داره و در کنار اون دور نگهت داره از خطر. حالا مشکل چیه اینجا؟ مشکل اینه که مغز ما فرق بین خطر واقعی رو با ناراحتی احساسی رو درست تشخیص نمیده. چون موفقیت، تغییر، اصلا رابطه سالم، چون تا الان توی رابطهش نداشته، توی زندگیش نداشته، پس فکر میکنه ناشناخته ها، چون تا حالا تجربهش نکرده، براش خطرناکه. پس مغز ما اینجا میگه برو با همون آدم آشنا، حتی اگر بده، امن نیست. و اینجا خود تخریبی میشه مکانیزم دفاعی، نه دشمن تو، نه، بلکه محافظ اشتباه تو. بخش دوم، انواع خود تخریبی. 4 نوع خود تخریبی داریم. اولین خود تخریبی با اعمال کاریه. شما یه کار مهم دارین اما فرار میکنین، یا شاید یه کار دیگه‌ای که اهمیت زیادی نداره میرین. بعد پیش خودتون احساس گناه میکنین، میگین چرا کار مهمو انجام ندادم؟ اگر انجام داده بودم جلوتر بودم. بخاطر که از این احساس سرپوش بذارین، دوباره فرار میکنین. دومیش خود تخریبی تو رابطه است. شما یا جذب آدمایی سرد میشین یا از اول رابطه سالم خراب میکنین. سومیش خود تخریبی توی شغله. شما نزدیک اون موفقیت میشین، نزدیک اون جایگاهی که میخواد رئیس به شما بده بشین، اون چیزی که لیاقتشو دارین میشین، اما فقط 2 قدم مونده که بهش برسین بی‌نظمی میکنین. همین بی‌نظمی باعث میشه که نه به اون جایگاه برسین،
نتون جایگاهی کم دارینم حفظ کنید. شما مسیرتون رو خراب میکنی. چهارمیش خود تخریبی با افکارمونه، فکرامونه. این که من لیاقت این کارو ندارم، لیاقت این جایگاه هم ندارم، من از عهده اون پروژه بر نمیام، بده به یکی دیگه، من همیشه خود خراب میکنم. انقدر این جمله ها رو به خودتون میگین اعتماد به نفستون که کلا میاد پایین. حتی اون کارم که باید انجام بدینم انجام نمیدین و این به نظرم مخرب ترین خود تخریبیه که به خودمون انجام بدیم. و آخرش خود تخریبی جسمیه که با پرخوری، کمخوابی یا بی‌توجهی به سلامتمونه که خود اینا یک ضرر برای سلامتی ما. بخش 3: ریشه های خود تخریبی. خیلی وقتا ریشه های خود تخریبی ما توی گذشته است. این که تحقیر می‌کردن ما رو، ترومایی که تو گذشته داشتیم، اصلا دوست نداشتن شرطی، مقایسه دائمی ما با بقیه، تجربه‌های طرد شدن از تو رابطه، خانواده و شکست‌های قدیمی و جدید. و در کنار اینا بزرگ شدن ما با انتقاد زیاد. بس اینجا مغز ما یاد میگیره که من به اندازه کافی خوب نیستم، منم باشم همین فکر رو میکنم و در همینجا خود تخریبی ها شروع میشه که بیشتر اینا عوامل بیرونی هن. دیگرانم. اگر دیگران انتقاد زیاد ما رو نکنن، ما رو تحقیر نکنن، به خاطر شکستمون ما رو قضاوت نکنن، ما چرا اصلا خود تخریب رو شروع کنیم؟ و اینا مهمه، اصلا به دیگران اجازه ندین انتقادتون کنن، قضاوتتون کنن. اصلا به دیگران ارتباطی نداره شما سبک زندگیتون، شغلتون، هدفاتون چیه. چون اگر آدما دیگران اینو بفهمن، قضاوت شروع میشه، انتقاد شروع میشه، میگن تو نمیتونی، لیاقتشو نده و همین حرفا تو مغز ما میره. پس اینجا اصلا به دیگران هدفاتون و هیچیشون رو نگین، چون یه جوری به خاک یکسانتون میکنن که هیچ وقت نمیتونین بلند شین. بعد جالبیش اینه مغز ما میگه قبل از اینکه بقیه تو رو قضاوت کنن، رد کنن، خودتو کوچیک کنه، خراب کن. بخش 4: چرا خود تخریبی اعتیاد آوره؟ برای چی اعتیاد آوره؟ به خاطر اینکه آشنا، قابل پیش بینیه و مغز ما عاشق الگوهای تکراریه. حتی این الگو دردناک و وحشتناک باشن، آره، خوب نه، حتی وحشتناک. حالا پیش خودتون میگین چرا حتی اگه وحشتناک باشن؟ به خاطر اینه که مغز ما از آینده نامطمئن، نامعلوم میترسه. فقط به خاطر همینا ما باید وحشتناک الگوهای دردناک رو تجربه کنیم. پس تو یادت نره ها، موفقیت خراب کن تا به حس آشنای شکسته برگردی. واقعا دیوونه باره. بخش 5: نشونه های خود تخریبی. نشونه های خود تخریبی اینه که کارو شروع نمی کنی، یا ترس از دیده شدن دارین، یا موفقیت، رابطه سالمتون هم که خراب میکنی، سرزنش خودتون خیلی شدید میکنی، کار نیمه کارتون هم که رها میکنی. در کنار اینا از مسئولیتتون هم فرار میکنی، از اون مسیر درست سالمی که اومدی خراب میکنی. اینا میشه نشونه خود تخریبی. پس اگر چند تاش آشناست، بده این ویدیو براتون، چون میخوان این چیزا رو از بین ببریم. بخش 6: درمان خود تخریبی. این بخش 7 مرحله داره. مرحله اولش دیدنشه. جای اینکه بگی من احمقم، بیارادم، اصلا تنبلم، بگو من الان دارم خودم خراب میکنم، کوچیک میکنم و همینجا شروع میشه درمانش. مرحله دومش پشت ترسامون چیه؟ اصلا ما از چی میترسیم؟ از قضاوت میترسیم، از شکست میترسیم، یا رد شدن، یا دوست نداشتن ما. ببینیم کدومشه. مرحله سوم کوچیک سازی هدفه. شما یک تغییر بزرگ انجام ندید، کوچیک انجام بدید.
مثلا شما پیش خودتون میگین من 1 ساعت این کتابو بخونم. نه، 5 دقیقه شروع کن. چون چیزای بزرگ زودتر از چیزایی که فکرش رو کنین شما رو خسته میکنه، زده میکنه. پس اگر کوچیک بردارین، علاوه بر این که خستتون نمیکنه، باعث پیشرفتتون هم میشه. آروم زیادش میکنین. پس اینجا فهمیدیم هدفمون رو کوچیک برداریم. مرحله 4، عوض کردن دیالوگ. به جای اینکه بگی من خراب میکنم یا عرض این کارو ندارم، بلد نیستم، نه، بگو من دارم یاد میگیرم، دارم میرم آموزشگاه این هنر رو یاد بگیرم. این حرفایی که پیش خودتون میزنین، این که بگین که من دارم یاد میگیرم، هم به خودتون اعتماد به نفس میده، هم دیگه کلماتون عوض میشه. به جای اینکه بگیم آخ من سوتی دارم این حرفو خرابش کردم، میگین دارم یاد میگیرم. همینجا هم به خودتون احترام میذارین، هم به دیگران ارزششون میدین. مرحله 5، مواجهه تدریجی با موفقیت. بذار آروم موفقیت بیاد، بذار بمون و خرابش نکن، از مسیرش خارج نشو، بعد ببین چه لذتی داره. مرحله 6، تنظیم سیستم ایمنی. این یه نفس عمیق بکش، ورزش کن، اصلا احساساتون رو بنویسین و استرستون رو کم کنین. من به شما پیشنهاد میکنم حتما ورزش کنین. خیلی به شما کمک میکنه ورزش. من به شما پیشنهاد میکنم ورزش کنین. استراتون رو کم میکنه. اصلا درگیر فکرای خیلی بهتری میشین. من به نظرم ورزش کنین که خیلی عالیه. مرحله آخر، درمان ریشه‌ای. اگر خیلی شدید و مزمن باشه، شما باید روان درمانی کنین. CBT، درمان تروما. بعد کار روی اعتماد به نفس، عزت نفس و این به نظرم فوق‌العاده است. بخش آخر، فرق خود تخریبی با تنبلی. تنبلی میشه بی‌انگیزه ما، بی‌ارادگی. اما خود تخریبی میشه ترس پنهون ما، حالا از هر چیزی. در واقع تو نمیخوای شکست بخوری، تو از موفقیت میترسی. همین. پس اگر تو هم خودتو خراب میکنی، خودتو کوچیک میکنی، نگران نباش. مشکل تو بد بودن نیست. مشکل زخمایی که دیگران تو کوچیکی ما زدن، تو بچگی ما زدن و همه چیز از اونجا شروع شده. چون مغزتو یاد گرفته دنیا به تو ضربه میزنه، خواه نخواه. پس اول خودت به خودت ضربه بزن، خودتو کوچیک کن. اما اینا قابل تغییره، میتونیم عوضش کنیم. نه با زور و تهدید و تحقیر، نه، با آگاهی، با مهربونی و محبت. و این خیلی مهمه. بچه به آخر ویدیو نزدیک شدیم. این ویدیو مطلب دیدم که خیلی درگیرشم، گفتم بذارم رو اصلا در مورد چه شکلی درمانش کنیم. پس اگر این ویدیو بهت کمک کرد، لایک و ساب یادتون نره. و تو کامنت ها بنویسین بیشتر تو کدوم بخش خراب میکنیم، تو شغلتون، تو زندگیتون، تو هدفتون. منتظر کامنتاتون هستم. تا ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.